میخوایم با هم بریم سراغ یه پروژه واقعا فوق‌العاده. منابعی که بررسی کردیم ما رو میبره به شیلی، جایی که یه چشم غول‌پیکر جدید به اسم رصدخانه وراروبین رو به آسمون باز شده. ولی این فقط یه تلسکوپ معمولی نیست اصلاً. فکر کن یه دوربین فیلمبرداری کیهانی داریم. دقیقاً یه دوربین فیلمبرداری برای کل کیهان. قراره برای 10 سال هر چند شب یک بار از کل آسمان جنوبی عکس بگیره و یه جورایی فیلم تایم لپس از جهان بسازه. اسم این پویش هم هست پویش میراثی فضا و زمان یا LSST. امروز هم منابع مختلفی داریم، از مقالات فنی گرفته تا بحثای خیلی داغی که اخیراً سر اسم همین رصدخانه پیش اومده. بریم یه واکاوی عمیق داشته باشیم. حتما. و به نظرم نکته کلیدی همین اول اینه که این پروژه داره تعریف ما از نجوم رو کلاً عوض میکنه. یعنی نجوم دیگه فقط نگاه کردن به آسمون نیست، داره تبدیل میشه به یک علم داده محور. یه علم بزرگ داده. داده محور یعنی چقدر بزرگ؟ ببین، تصور کن این رصدخانه هر شب 20 ترابایت داده جمع میکنه. 20 ترابایت هر شب؟ هر شب. این یعنی میتونه تا 10 میلیون هشدار آنی درباره هر تغییری تو آسمون بفرسته. هر چیزی که حرکت کنه، منفجر بشه یا تغییر درخشندگی بده. وای، پس یعنی ستاره شناسا دیگه لازم نیست ماه‌ها تو نوبت باشن برای رصد یه تیکه از آسمون. دقیقاً. انگار هر روز صبح با یه اینباکس پر از اتفاقات جدید کیهانی از خواب بیدار میشن. این کل فرایند کشف رو زیر و رو میکنه. و ابزار اصلیش هم تا جایی که من فهمیدم یه دوربین 3.2 گیگاپیکسلیه، اندازه ماشین کوچیک. بله، بزرگترین دوربینیه که تا حالا ساخته شده. میدان دیدش اونقدر وسیعه که میتونه فکر کنم 45 تا ماه کامل رو توی یه عکس جا بده. 45 تا! فوق‌العاده است. خب این حجم از داده قرار صرف چی بشه؟ اهداف اصلیش چیه؟ 4 تا هدف اصلی داره. اول نقشه برداری از ماده و انرژی تاریک. همون 95% گم شده جهان. دقیقاً. دوم، تهیه یه فهرست کامل از هر چیزی که تو منظومه شمسی ما در حال حرکته. سیاهک‌ها، دنباله‌داران، همه چیز. سوم، کاوش کهکشان خودمون، راه شیری. و چهارم هم رصد پدیده‌های گذرا. یعنی انفجار ستاره‌ها و اتفاقاتی که